نظامیان پاکستانی در بکتیکا غیر نظامی افغان را با شلیک گلوله کشتند. حمله بر نظامیان پاکستانی در اسپین بولدک، طالبان دست داشتنشان در این حمله را رد کردند. و اخباری که با شنیدنش در شوک فرو می روید. روزنامه 8 صبح گزارش می دهد منابع محلی در ولایت پکتیکا از کشته شدن یک غیر نظامی از سوی نظامیان پاکستانی در نزدیکی مرز با این کشور خبر دادند. منابع و روزنامه 8 صبح می گویند که نظامیان پاکستانی چهارشنبه روز سه شنبه 24 عقرب در روستای مرغی ولسوالی برمل ولایت پکتیکا در نزدیکی مرز با پاکستان بر این غیر نظامی گلوله باری کردند. طالبان تاکنون در این مورد چیز نگفته است. این غیر نظامی در حال در داخل خاک افغانستان به دست نظامیان پاکستانی کشته می شود که روز یکشنبه هفته جاری گزارش های از درگیری طالبان با نظامیان پاکستانی در گذرگاه اسپین بولدک نشر شد که بر بنیاد آن در این درگیری 8 نظامی پاکستانی و 3 طالب کشته شدند. حمله بر نظامیان پاکستانی در اسپین بولدک، طالبان دست داشتنشان در این حمله را رد کردند. طالبان دست داشتن در حمله بر نظامیان پاکستانی در دروازه اسپین بولدک کندهار را رد کردند. ذبیح‌الله مجاهد سخنگوی طالبان گفته که این حمله از سوی یک فرد مسلح ناشناس انجام شده است. گفتنی است که دو روز پیش گزارش‌های از درگیری طالبان با نظامیان پاکستانی در گذرگاه اسپین بولدک نشر شد که در نتیجه آن 8 نظامی پاکستان و 3 طالب کشته شدند. طالبان پس از 45 روز بازداشت و شکنجه جسد یک نانوا را به خانواده‌اش تحویل دادند. منابع موثق از کابل خبر دادند که طالبان پس از حدود 45 روز بازداشت و شکنجه جسد یک نانوا را به خانواده‌اش تحویل دادند. در ویدئویی که به افغانستان اینترنت نرسیده آثار شکنجه در جسد عبداللطیف استانکزی دیده می شود. با گفته منابع آقای استانکزی در مدت بازداشت شکنجه شده است. با گفته منابع عبداللطیف استانکزی که در منطقه بالاده یعنی 40 ستون کابل داشت نانپزی داشت حدود 45 روز قبل در جریان یک سفر به ولایت لوگر توسط طالبان بازداشت شد. جسد عبداللطیف استانکزی روز پنجشنبه 19 عقرب در ریاست صدرعامه ولایت لوگر به خانواده‌اش تحویل داده شد. اظهارات منسوب به آخوندزاده: حدود قصاص حکم شریعت امر من است و قضات مکلفند آن را اجرا کنند. ذبیح‌الله مجاهد سخنگوی طالبان میگوید که ملا هیبت‌الله آخوندزاده رهبر این گروه به قضات طالبان دستور داد دوسیه هایی را که در آن تمام شرایط شرعی حد قصاص تکمیل شده باشد اجرا کنند. آقای مجاهد در توییت به نقل از آخوندزاده نوشت: حد قصاص حکم شریعت و امر من میباشد که واجب است. سخنگوی طالبان در تویتر نوشته است که ملا هیبت‌الله این اظهارات را خطاب به قضات این گروه مدرک کرده است، هرچند طالبان هیچ فیلم یا سند معتبر درباره زنده بودن رهبر خود منتشر نکردند. این اظهارات منسوب به هیبت‌الله آخوندزاده دو روز بعد از آن مطرح می شود که طالبان در شهر طالقان مرکز ولایت تخار در شمال افغانستان پس از نماز جمعه گذشته 20 نفر را به اتهام مختلف در مسجد جامین شهر شلاق زدند. طالبان 4 تن از این زنان و مردان را متهم به داشتن روابط نامشروع کرده و هر کدام از آنها را 30 ضربه شلاق زدند. 7 دختر دیگر نیز به دلیل رعایت نکردن حجاب مورد نظر طالبان و گشت و گذار در بازار و 9 جوان دیگر به اتهام همراهی با این دختران در بازار شلاق زده شدند. تعبیر خواب ملا برادر: سر به سر بریده ملا عمر نشان حل اختلاف میان طالبان. ملا برادر با تعبیر خوابش بر اتحاد میان فرماندهان نظامی و رهبران سیاسی طالبان تاکید کرد. اندپندنت گزارش می‌دهد. ملا عبدالغنی برادر، معاون سیاسی نخست وزیر طالبان، اخیراً در یکی از سخنرانی‌هایش به زبان پشتو گفت که ملا عمر مجاهد رهبر بنیانگذار گروه طالبان را در خواب دیده در حالی که سرش از تن جداست. او سر و تن از هم جدا شده ملا عمر را به دو بخش گروه طالبان که در افغانستان و در دفتر سیاسی این گروه در قطر حضور دارند و اختلافهایی نیز با هم دارند تعبیر کرد. ملا برادر که در سخنرانی‌هایش داستان در مورد گرفتن مسئولیت در دفتر طالبان در دوحه تعریف میکرد گفت که یک شب ملا عمر مجاهد که طالبان او از او به عنوان امیرالمومنین یاد میکنند را که در حالی که سرش از تن جدا بود و نور هم از سر بریده‌اش ساطع میشد در خواب دیده است. او گفت: تعبیر شخصا از خودم،
خواب این است که بدن بدون سر ملا عمر به معنای مجاهدین نظامی ان طالبان است که در افغانستان حضور دارند و اثر از تن جدا شده و به معنای طالبان است که در دفتر سیاسی قطر حضور دارند. این در حالی است که برخی از فرماندهان طالبان اعضای دفتر قطر را افراد جدا از صف جهاد میدانند و بر این باورند که بیشتر آنان در صفوف جنگ حضور نداشتند، بنابراین نباید در توافق با جامعه جهانی تصمیم‌های خلاف آرمان‌های جنگ 20 ساله طالبان بگیرند. یکی از موارد اختلاف بین فرماندهان طالبان که از آنها بینان علما یاد می شود با اعضای دفتر قطر موضوع تحصیل کار دختران و زنان است، زیرا اعضای دفتر قطر در نشست با مقامهای غربی تأکید کردند که در زمینه تحصیل و کار زنان انعطاف دارند، در حالی که رهبری طالبان از یک سال گذشته تا کنون درباره بازگشایی مدارس دخترانه به توافق نرسیدند. اعضای طالبان که در دفتر سیاسی این گروه در قطر حضور دارند بخش اصلاح شده طالبان محسوب می شوند، زیرا این گروه در توافقهای بین المللی حضور داشتند و همواره تصویر جدیدی از طالبان و افکارشان به جامعه جهانی نشان دادند. اعضای این دفتر که در سال 2013 با موافقت آمریکا در دوحه ایجاد شد، شامل افراد مانند شیر محمد عباس سانگزی، ملا عبدالغنی برادر و نیروهای جنای قندهار است. اختلاف ها میان طالبان بیشتر ناشی از تضادهای دیرینه است که میان جنای لوی قندهار یعنی خانواده ملا عمر و ملا برادر و جنای لوی پکتیا شبکه اقانی وجود دارد. هرچند طالبان تلاش میکنند این اختلافات را پنهان کنند، اما تنش ها میان این دو جنا در برخی از نشست های رسمی و موضع‌گیری های سیاسی دیده می شود. گزارش های از جهان: تهران نخستین حکم اعدام مرتبط به تظاهرات ضد دولتی را صادر کرد. قوه قضایی ایران نخستین حکم اعدام مرتبط به اشتراک در تظاهرات را صادر کرد که تهران آن را اغتشاش خوانده است. صدای آمریکا گزارش می‌دهد تظاهرات ضد دولتی در ایران از اواخر ماه سپتامبر پس از مرگ مهسا امینی در بازداشت پلیس گشت ارشاد شروع شد و تاکنون ادامه دارد. بر اساس معلومات وبسایت قوه قضایی ایران، محکمه در تهران امروز یک فرد را به جرم با آتش کشیدن یک مرکز دولتی، اخلال در نظم آسایش عمومی، اجتماع و ثبات برای ارتکاب جرم بر ضد امنیت ملی، محاربه و فساد فی الارض، محاربه از طریق با آتش کشیدن یعنی تحریق و تخریب عمدی به اعدام محکوم کرد. در این حال، یک محکمه دیگر در تهران 5 نفر دیگر را به جرم اجتماع و تبانی برای ارتکاب جرم بر ضد امنیت ملی و اخلال در نظم آسایش عمومی از 5 تا 10 سال زندان محکوم کرد. با آن هم وبسایت قوه قضایی ایران گفته است که این افراد می توانند استناف طلب شوند. بر اساس معلومات دیدبان حقوق بشر ایران، نیروهای امنیتی در جریان سرکوب اعتراضات ضد حکومتی تا حالا دست کم 326 معترض را کشتند. شمار از نیروهای امنیتی ایران نیز در این جریان کشته شدند. قوه قضایی ایران پیش از این گفته بود که بیش از 750 نفر دیگر را در 3 ولایت به جرم دخیل بودن در حوادث مختلف رسما متهم کردند. تشکر که تا این دم با ما بودید. شب روزتان خوش.